ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز، از گفتار پیشین دانستند که بهرام گور بعد از یک شکار بی‌برار به ده رسید. مردم ده شاه را خوب پذیرایی نکرد و با این عمل به خشمش آورد. بهرام گور موبدش روزبه را فرمود که چنین ده را کنام دد و دام نخچیر و آب را به جویهایش قیر کند. موبد به مردم ده گفت که با فرمان شاه از این به بعد همه شما بزرگ و مهید و نباید گوش به حرف همدیگر دهید. خرد و کلان ده به وسوسه خودمنشی افتادند و از منمنی میانشان چنان شور و قیام برخاست که نیم کشته شد و نیم گریزان و ده ویران. بعد سال شاه را گذر باز بران ده افتاد و ده را ولنگار و خرابزار دیده غمگین شد. باز هم موبدش را فرمود که آن را آباد کند. روزبه پیر را دریافته مهتری ده تعیین کرد و گفت که از این به بعد همه باید به گفته او گوش بدهند. پیر مردم را سروری نمود و در مدتی اندک ده باز اصل قدیم آباد و زیبا شد. اشاره حکیم بزرگوار بر قدرت سخن است که سازنده هم بوده میتواند و سوزنده هم، یعنی سخن بهتر از گوهر شاهوار چو بر جایگه بربریدش به کار. بار دیگر بهرام گور گروه دختران را گرد آتش رقصاندید و از آنها 4 تن را برگزید، به آنها دل باخت و پدرشان را که آسیابان پیر بود سرور آن مرد ساخت. در انجام آن گفتار از گنج گاوان جمشید را یافتن بهرام گور سخن رفته بود. گفته بودیم که با راهنمایی پیر شاه آن گنج سرمد را یافت، ولی از طمع بر آن روی تافت، همه را به زن بیوه و کودکان یتیم داد، در سخاوت بر اهل بارگاه و سپاه خویش گشاد و با این عمل چون شاه دریادل ماند به یاد. امروز دوام سرگذشت بهرام گور را میشنویم. گوینده ها عبدالرشید خوجمقلوف، حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، گلرخسار صفی، نظر یزدانی و بنده. داستان بهرام گور با بازرگان و شاگرد او. دیگر هفته روز بنخچیر شد،
دیژم بود با ترکش و تیر شد. ز خورشید تابنده شد دشت گرم، سپهبد ز نخچیر برگشت نرم. زره چون به ایوان خود روی داشت، چو چند ز راهی بیابان گذاشت. سوی کاخی بازارگانی رسید، به هر سو نگه کرد و کس را ندید. به بازارگان گفت ما را سپنج توان کرد، که از ما نبینی تو رنج. چو بازارگانش فرود آورید، بگشت و یکی شاه را جا گزید. همی بود نالان ز دردی شکم، به بازارگان داد لخت درم. بدو گفت لخت پنیری کهون، ابا مغز بادام بریان بکن. نیاورد بازارگان آنچه گفت، نبود مغز بادامش اندر نهفت. چو تاریک شد میزبان رفت نرم، یکی مرغ بریان بیاورد گرم. بیاراست خان پیش بهرام برد، به بازارگان گفت بهرامی گرد. که از تو پنیری کهن خواستم، زبان را به خواهیش بیاراستم. نیاوردی و داده بودم درم، که نالنده بودم ز دردی شکم. چون این داد پاسخ که ای بی خرد، نداری خرد تا روان پرورد. چو آوردم این مرغ بریانی گرم، فزون خواستن نیست آیین شرم. چو بشنید بهرام از او این سخن، بشد زارزویش پنیری کهن. پشیمان شد از گفت خود نام خورد، برو نیز یادی گذشته نکرد. چو هنگامه خواب بودش بخفت، به بازارگان چیزی دیگر نگفت. ز دریای جوشان چو خور بردمید، شدان چادری قیرگون ناپدید. همی گفت پرمایه بازارگان، به شاگرد کی مردی ناکاردان. چرا مرغ قرضش نبود یک درم، به افزون خریدی و کردی ستم. گر ارزان بودی مرغ با این سوار، نبودی مرا تیره شب کارزار. خریدی گر او را بدانگی پنیر، بودی با من امروز چون شهد و شیر. چنین گفت شاگرد کین یک تن است، چنان دان که مرغش شماری من است. تو میهمانی من باش با این سوار، بدین مرغ با من مکن کارزار. چو بهرام برخاست از خواب خوش، بشد پیش آن باره دست کش. که زین برنهد تا به ایوان شود، کلاهش ز ایوان به کیوان شود. چو شاگرد دیدش به بهرام گفت، که امروز با بنده می باش جفت. بشد شاه و ننشست بر تخت اوی، شگفتی فرو ماند از بخت اوی. جوان رفت و آورد خایه دویست، به استاد گفت ای گرامی مایست. بکن مغزی بادام بریان و گرم، پنیری کهن ساز با نان نرم. که این آرزوها همه دی بخواست، بو بر نان و خوان بیارای راست. بشد نزد بهرام و گفت ای سوار، همی خایه کردی تو دی خواستار. کنون آرزوها بیاریم گرم، دیگر تا رسد خوردنی نرم نرم. بگفت این سخن پس به بازار شد، بسازی دگرگون خریدار شد.
شکر جست و بادام و مرغ و بره، که آرایشی خان کند یک سره. می و زعفران برد و مشک و گلاب، سوی خانه شد با دل پرشتاب. بیاورد خان با خورش‌های نغز، جوان پرمنیش بود و پاکیزه مغز. چنان خورده شد جامی پرمی ببرد، نخستین به بهرام خسرو سپرد. ز خوردن به جام دمادم شدند، بدین گونه تا شاد و خرم شدند. چنین گفت با میزبان شهریار، که بهرام ما را کند خواستار. شما می گسارید و مستان شوید، مجنبید تا می پرستان شوید. بمالید شبدیز و زین برنهاد، سوی گلشن آمد ز می گشته شاد. به بازارگان گفت چندین مکوش، به افزونی ای مرد افزون فروش. بدانگ مرا دوش بفروختی، همی چشم شاگرد بردوختی. که مرغ خریدی فزون از بها، نهادی مرا در دم اژدها. بگفتین به بازارگان و برفت، سوی کاخ شاهی گرازید تفت. چو خورشید بر تخت بنمود تاج، جهانبان نشست از بری تخت عاج. بفرمود خسرو به سالاری بار، که بازارگان را کند خواستار. بیاورد شاگرد با او به هم، یکی شاد از ایشان و دیگر دژم. چو شاگرد را دید بنواختش، بری مهتران شاد بنشاختش. یکی بدره بردند نزدیک اوی، که چون ماه شد جان تاریک اوی. به بازارگان گفت تا زنده ای، چنان دان که شاگرد را بنده ای. همان نیز هر ماهیانه 2 بار، دیرم 60 گنج برو برشمار. به چیزی تو او سازی میهان کند، دلی مردی آزاده خندان کند. به موبد چنین گفت زان پس که شاه، چو کاری جهان را ندارد نگاه. چی داند که مردم کدام است مه، چگونه شناسد بدان را زبه. کنون خردمند دانش پذیر، اگر بخردی یک سخن یاد گیر. بخیلی مکن ایچ اگر مردمی، همانا ز تو کم کند خرمی. کشتن بهرام گور اژدها را و داستان او با زن پالیزبان. همی بود یک چند با مهتران، می روشن و جام و رامشگران. بهار آمد و خاک شد چون بهشت، بر روی زمین بر هوا لاله کشت. همه بومها پر ز نخچیر گشت، به جوی آبها چون می و شیر گشت. گرازیدن گور و آهو به شخ، کشیدند بر سبزه هر جای نخ. همه جوی باران پر از مشک دم، بسان گل نار شد می بخم. بگفتند با شاه بهرام گور، که شد دیر هنگام نخچیر گور. چنین داد پاسخ که مرد هزار،
گزین کرد باید ز لشکر سوار، بیاورد باید همه یوز و باز، همه چرغ و شاهین گردن فراز. از در سوی تور باید شدن، بباید به نخچیر ماه بودن. سوی تور شد شاه نخچیر جوی، جهان دید یک سر پر از رنگ و بوی. ز گور و ز غرم و ز آهو جهان، بپرداختند آن دلاور میهان. دو روز اندر آن کارها شد درنگ، همی بود بهرام با می بچنگ. سه دیگر چو بفروخت گیتی فروز، شبی تیره بگریخت از بیم روز. چو سه روز بگذشت ز اردو بهشت، شد از سبزه پالیزها چون بهشت. برافراخت خورشید رخشنده تاج، زمین زرد شد کوه و دریا چو عاج. همی راند شبدیز را نرم نرم، بدین گونه تا روز برگشت گرم. فرود آمد از جایگه شهریار، پرستنده گفت جامی میار. ببود مست شادان شبان جایگاه، چو خورشید بنمود زرین کلاه. بنخچیر شد شهریار دلیر، یکی اژدها دید چون نره شیر. به بالای او موی بود بر سرش، دو پیستان بسان زنان بر برش. کمان را بزه کرد و تیری خدنگ، بزد بر بری اژدها بیدرنگ. دیگر تیر زد بر میان سرش، فرو ریخت خوناب و زهر از برش. فرود آمد و خنجری برکشید، سراسر بری اژدها بردرید. یکی مرد برنا فرو برده بود، به خون و به زهر اندر افسرده بود. بر آن مرده بگریست بسیار زار، و آن زهر شد چشم بهرام تار. بیامد سوی آب تن را بشست، یکی جایگاهی نیایش بجست. فراوان بمالید رخ بر زمین، همی کرد بر کردگار آفرین. همی راند حیران و پیچان براه، به خواب و به آب آرزومند شاه. چونین تا به آباد جای رسید، به هامون سوی در سرای رسید. زنی دید بر کتف او بر سبوی، ز بهرام خسرو بپوشید روی. بدو گفت بهرام که در سپنج، دهید ار بباید گذشتن برنج. چونین گفت زن که نبرده سوار، تو این خانه چون خانه خویش دار. چو پاسخ شنید اسب در خانه راند، زنی میزبان شوی را پیش خواند. بدو گفت کاه آر و اسبش بمال، چو شانه نداری به پشمین جوال. خود آمد به جایی که بودش نهفت، ز پیش اندرون رفت و خانه برفت. حصیر بگسترد و بالین نهاد، به بهرام بر آفرین کرد یاد. سوی خانه آب شد آب برد، همی در نهان شوی را برشمرد. که این پیر ابله بماند به پای، هر آنگه که بیند کسی در سرای. نباشد چنین کار کاری زنان، منم لشکری رازی خدمت کنان. بشد شاه بهرام و رخ را بشست، کز آن اژدها بود ناتندرست. بیاورد زن خوان و بنهاد راست، برو تره و سرکه و نان و ماست. بخورد اندک نان و نالان بخفت، به دستار چینی رخ اندر نهفت. چو از خواب بیدار شد زن به شوی،
همی گفت که زشت ناشسته روی، بره کشت باید تو را کین سوار، بزرگ است و از تخمه شهریار. که برز کیان دارد و فر ماه، نماند همه جز به بهرام شاه. چونین گفت بازن فرومایه شوی، که چندین چرا بایدت گفتگوی. نداری نه مقصود و هیزم نه نان، نه شب دوگ ریسی همه چون زنان. بره کشتی و خورد و رفت این سوار، چی آید تو را زو در این ره گذار. زمستان و سرما و باد دمان، به پیش آیدت یک زمان بیگمان. همه گفت انباز و نشنید زن، که هم نیک زن بود و هم رای زن. بره کشته شد هم به فرجام کار، به گفتار آن زن ز بهر سوار. چو شد کشته دیگ ترینه بپخت، ببرد آتش و هیزم نیم سوخت. بیاورد خانه برای شهریار، برو مایه و تره جویبار. یکی پای بریان ببرد از بره، همان پخته چیزی که بود یک سره. چو بهرام دست از خورش ها بشوست، همه بود به خواب و ناتندرست. چو شب کرد با آفتاب انجمن، کدوی می و سنجد آورد زن. بدو گفت شاه ای زنی کم سخن، یکی داستان گوی با من کهن. بدان تا به گفتار تو می خورم، دمی در دل اندوه را بشکرم. به تو داستان نیز کردم یله، از این شاهت آزادی است از گله. زنی کم سخن گفت کار نکوست، هم آغاز و فرجام هر کار از اوست. بدو گفت بهرام که این است و بس، از او داد خوبی نبینند کس. زنی پرمنش گفت که ای پاک رای، بدین ده فراوان کس است و سرای. همیشه گذار سواران بود، ز دیوان شه کارداران بود. یکی نام دزدی نهد بر کسی، که فرجام از آن رنج یابد بسی. بکوشد ز بهر دیرم 5 و 6، که ناخوش کند در دلش روز خوش. زنی پاکتن را به آلودگی، برد نام و یازد به بیهودگی. زیانی بود کان نیاید به گنج، ز شاه جهاندار این است رنج. پراندیشه شد زین سخن شهریار، که بد شد ورا نام از آن پایکار. به دل گفت پس شاه یزدان شناس، که از دادگر کس ندارد هراس. درشتی کنم زین سپس روز چند، که پیدا شود مهر و داد از گزند. بدین تیر اندیشه پیچان نخفت، همه شب دلش با ستم بود جفت. بدانگه که خورد چادری مشک بوی، بدرید و بر چرخ بنمود روی. بیامد زن از خانه با شوی گفت، که هر کاره و آتش آر از نهفت. ز هر گونه تخم اندر افکن به آب، نباید که بیند ورا آفتاب. کنون تا بدوشم من از گاو شیر، تو این کار هر کاره آسان مگیر. بیاورد گاو از چراگاه خیش، فراوان گیا برد و بنهاد پیش. و پستانش بر دست مالید و گفت، به نام خداوند بیار و جفت. تهی دید پستان گاوش ز شیر، دل میزبان جوان گشت پیر. چونین گفت با شوی که ای کت خدای، دل شاهی گیتی دگر شد برای. ستمکاره شد شهریار جهان، دلش دوش پیچان شدن در نهان. بدو گفت شوی از چی گویی همه، به فالی بدندر چی جویی همه. بدو گفت زن که ای گران مایه شوی، مرا نیست بیهوده این گفتگوی. ز گردون نتابد ببایست ماه، چو بیدادگر شد جهاندار شاه. به پیستانها در شود شیر خشک، نبوید بنافه درون نیز مشک. زنا و ریا آشکارا شود، دل نرم چون سنگ خارا شود. بدشت اندرون گرگ مردم خورد، خردمند بگریزد از بیخرد. شود مایه در زیر مرغان تباه، هر آنگه که بیدادگر گشت شاه. چراگاه این گاو کمتر نبود،
هما بشخورش نیز بدتر نبود. و پستان چونین خشک شد شیر اوی، دگرگونه شد رنگ چون قیر اوی. چو شاه جهان این سخنها شنود، پشیمانی آمد از اندیشه زود. به یزدان چنین گفت که ای کامگار، توانا و دارنده روزگار. اگر تاب گیرد دل من ز داد، از این پس مرا تخت شاهی مباد. زنی فرخ و پاک و یزدان پرست، دگر باره بر گاو مالید دست. به نام خداوند زد دست و گفت، که بیرون گذاری تو شیر از نهفت. ز پستان گاوش ببارید شیر، زنی میزبان گفت که ای دستگیر. تو بیداد را کرده دادگر، وگرنه نبوده ورا این هنر. وزان پس چنین گفت با کدخدای، که بیداد را رای شد باز جای. تو با خنده و رامشی باز از این، که بخشود بر ما جهان آفرین. به هر کاره در شیر چون پخته شد، زن و مرد از آن کار پردخته شد. به نزدیک مهمان شد این پاک رای، همی برد خان از پسش کدخدای. نهاده بدو کاسه شیربا، چی نیکو بودی گر بودی زیربا. از آن شیربا شاه لختی بخورد، چنین گفت پس با زنی پای مرد، که این تازیانه به درگاه بر، بیاویز جایی که باشد گذر. نگه کن یک شاخ نر بلند، نباید که از باد یابد گزند. وزان پس ببین تا کی آید زیرا، همه کن بدین تازیانه نگاه. خداوند خانه بپویید سخت، بیاویخت آن شیب شاه از درخت. همان داشت او را زمان نگاه، پدید آمد از راه بیمر سپاه. هر آن کس که آن تازیانه بدید، به بهرام بر آفرین گسترید. پیاده همه پیش شیبی دراز، برفتند و بردند یک یک نماز. زن و جفت گفت این جز از شاه نیست، چون این چهره جز در خوریگاه نیست. پر از شرم رفتند هر دو زیرا، پیاده دوان تا به نزدیک شاه. که شاها بزرگا ردا بخردا، جهاندار و بر موبدان موبدا. بدین خانه درویش بود میزبان، زن بینوا شوی پالیزبان. بدین بندگان نیز کوشش نبود، هم از شاه ما را پژوهش نبود. که چون او بدین جای مهمان رسد، بدین بینوا میهن و مان رسد. بدو گفت بهرام که ای روز به، تو را دادم این مرز و این بوم و ده. همیشه جز از میزبانی مکن، بر این باش و پالیزبانی مکن. بگفت این و خندان بشد زین سرای، نشست از بری باره باد پای. بشد زین ده بینوا شهریار، بیامد به ایوان گوهرنگار. رفتن بهرام گور به نخچیر و خواستن دختران برزین دهقان. بر روز سه دیگر برون رفت شاه، ابا لشکر و ساز نخچیرگاه. بزرگان ایران ز بهر شکار، به درگاه رفتند 300 سوار. ابا هر سوار پرستندسی، ز ترکی و رومی و از پارسی. به دیبا بیاراسته 10 شتر، رکابش هم از زر و پالانش در. 10 اشتر نشستنگه شاه را، به دیبا بیاراسته گاه را. به پیش اندرون ساخته 7 پیل، برو تخت پیروزه هم رنگ نیل. همه پایه تخت زر و بلور، نشستنگه شاه بهرام گور.
ابا هر یک تیغ زن 30 غلام، به زرین کمرها و زرین ستام. صدستر بود از بحر رامشگران، همه برسران افسر از گوهران. ابا بازداران 160 باز، 200 چرغ و شاهین گردن فراز. پس اندر یک مرغ بودی سیاه، گرامی تران بود در چشم شاه. سیاهش 2 چنگ و به منقار زرد، چو زری درخشنده بر لاژورد. همه خواندندیش طغرا به نام، 2 چشمش چنان چون پر از خون 2 جام. که هاکان به خسرو فرستاده بود، دیگر تخت با تاج بیجاده بود. یکی طوق زرین زبرجد نگار، 40 یاره و 36 گوشوار. شتروار 300 ظرایف ز چین، فرستاد و یاقوت 300 نگین. پسی بازداران 120 یوز، ببردند با شاه گیتی فروز. بیاراسته طوق یوز از گهر، بدو اندر افگنده زنجیر زر. بیامد شهنشاه از این سان بدشت، همه تاجش از مشتری برگذشت. هر آن کس که بودند نخچیر جوی، سوی آب دریا نهادند روی. جهاندار بهرام هر 7 سال، بدان آب رفتی به فرخنده فال. چو لشکر به نزدیک دریا رسید، شهنشاه دریا پر از مرغ دید. بزد طبل و طغرا شدند در هوا، شکیبا نبود مرغ فرمان روا. زبون بود چنگال او را کلنگ، شکاری که نخچیر او بود پلنگ. عقابی به چنگ آمدش بردمید، سرانجام گشت از هوا ناپدید. بپرید بر سان تیر از کمان، یکی بازدار از پس او دمان. دلی شاه گشت از پریدنش تند، همی تاخت از پس بر آوای زند. یکی باغ پیش اندر آمد فراخ، برآورده از گوشه باغ کاخ. بشد تازیان با تن چند شاه، همی بود لشکر به نخچیرگاه. چو بهرام گور اندر آمد به باغ، یکی جای دید از پسش تند راه. میان گلستان یکی آبگیر، به لب برنشسته یکی مرد پیر. زمینش به دیبا بیاراسته، همه باغ پربنده و خواسته. 3 دختر بری او نشسته چو عاج، به سر برنهاده ز پیروزه تاج. به رخ چون بهار و به بالا بلند، به ابرو کمان و به گیسو کمند. یکی جام بر دست هر یک بلور، به دیشان نگه کرد بهرام گور. ز دیدارشان چشم او خیره گشت، ز بازار طغرا دلش تیره گشت. چو دهقان پرمایه او را بدید، رخ او شد از بیم چون شنبلید. خردمند پیر و برزین به نام، دل او شد از شاه ناشاد کام. برفت از لب حوض برزین چو باد، بر شاه شد خاک را بوسه داد. چنین گفت که شاه خورشید چهر، به کامی دلت باد گردان سپهر. نیارست گفتن که ایدر بیست، بدین مرز من با سوار 200. سری بخت برزین برآید به ماه، اگر شاه گردد بدین باغ شاه. به برزین چنین گفت شاه جهان، که امروز طغرا شد از ما نهان.
دلم گشت از این مرغ گیرنده تنگ، همه تاختم پس بر آوای زن. چون این پاسخ آورد برزین به شاه، که اکنون یک مرغ دیدم سیاه، ابا رنگ زرین تنش همچو قیر، همان چنگ منقار او چون زریر. بیامد بران گوزبون برنشست، هم اکنون به بختی تو آید به دست. همانگه یکی بنده را گفت شاه، که شو گوزبون کن سراسر نگاه. بشد بنده چون باد آواز داد، که همواره شاهی جهان باد شاد. که طغرا به شاخ برآویخته است، کنون بازدارش بگیرد به دست. چو طغرا پدید آمد آن پیر گفت، که ای بر زمین شاه بی یار و جفت. پی میزبان بر تو فرخنده باد، همه تاجداران تو را بنده باد. بدین شادی اکنون یکی جام خواه، چو آرام دل یافتی کام خواه. شاهنشاه گیتی بدان آبگیر فرود آمد و شادمان گشت پیر. بیامد همانگاه دستور اوی، همان خیلداران و گنجور اوی. بیاورد برزین می سرخ و جام، نخستین ز شاه جهان بود نام. وزان پس بیاورد جامی بلور، نهادند بر دست بهرام گور. جهاندار چون دید بیستد نبید، ز خط و ز اندازه برتر کشید. چو برزین چنان دید برگشت شاد، بیامد به هر جای خون می نهاد. چو شد مست برزین بدین دختران، چنین گفت ای پرهنر کهتران. بدین باغ بهرام شاه آمده است، نه گردنکش زان سپاه آمده است. هلا چامه پیش آور ای چامه گوی، تو چنگ آور ای دختری ماه روی. برفتند هر سه به نزدیک شاه، نهاده به سر بر ز گوهر کلاه. یکی پای کوب و دیگر چنگ زن، سه دیگر خوش آواز و انده شکن. بر آواز ایشان شهنشاه جام، ز باده تهی کرد و شد شادکام. بدو گفت این دخترانی کیند، که با تو بدین شادمانی زیند. چنین گفت برزین که ای شهریار، مبیناد به تو کسی روزگار. چنین دان که آن دخترانی منند، پسندیده و دلبرانی منند. یکی چامگو و دیگر چنگ زن، سوم پای کوبد شکن بر شکن. ز چیز مرا نیست شاها کمی، درم هست و دینار و باغ و زمی. سه دختر به کردار خرم بهار، بدین سان که بیند همه شهریار. بدین چامزن گفت ای ماه روی، بپرداز دل چامه شاه گوی. بتان چامه و چنگ برساختند، یکایک دل از غم بپرداختند. نخستین شهنشاه را چامگوی چنین گفت ای خسروی ماه روی. نمانی مگر بر فلک ماه را، نشایی مگر خسروی گاه را. به دیدار ماه و به بالای ساج، بینازد به تو تخت شاهی و تاج. خنک آنکه شبگیر بیند روی، خنک آنکه یابد ز موی تو بوی. میان تنگ چون ببر و باز و ستبر، همه فر تاجت برآید به ابر. به گلنار ماند همه چهر تو، به شادی بخندد دل از مهر تو. دلت همچو دریا و دستت چو ابر، شکاری کمندت پلنگ و هژبر. همه مو شکافی به پیکان تیر، همه آب گردد ز دادی تو شیر. سپاهی که بیند کمند تو را،
همان بازوی زورمند تو را بدرد دل و مغز جنگاوران، وگر چند باشد سپاهی گران. چو آن چامه بشنید بهرام گور، بخورد آن گران سنگ جام بلور. بدو گفت شاه ای سرافراز مرد، چشیده از گیتی بس گرم و سرد. نیابی تو داماد بهتر ز من، گوی شهریاران سری انجمن. با من ده تو این هر سه دخترت را، با کیوان برافراز افسرت را. بدو گفت برزین که ای شهریار، با تو شاد بادا می و میگسار. کی یاریست گفتن خود اندر جهان، کی دارد چنین زهره اندر نهان. مرا گر پذیری بسانی رهی، که بپرستمان تخت شاهنشهی. پرستش کنم تاج و تختی تو را، همان فر و اورنگ و بختی تو را. مرا این سه دختر پرستنده اند، به پیش تو بر پای چون بنده اند. پرستندگان را پسندید شاه، بر این سان چو از دور دید آن سه ماه. و بالای ساجند و همرنگ عاج، سزاوار تختند و زیبای تاج. بگویم کنون آنچه هستم نهان، بد و نیک با شهریار جهان. ز پوشیدنی هم ز گستردنی، ز افکندنی هم پراکندنی. همانا شتروار باشد دویست، به ایوان من بنده گر بیش نیست. همان یاره و طوق با تاج و تخت، کزان دختران شاد باشند سخت. ز برزین بخندید بهرام و گفت، که چیزی که داری تو اندر نهفت. بمان تا بباشد همان جا بجای، تو با جام می سوی رامش گرای. بدو گفت پیر این سه دختی چو ماه، برای کیومرث و هوشنگ شاه. تو را دادم و خاک پای تویند، همان هر سه زنده برای تویند. مهین دخت را نام ماه آفرید، فرانک دیگر بود دیگر شنبلید. پسندیدشان شاه چون دیدشان، ز بانو زنان نیز بگزیدشان. بفرمود تا مهد زرین چهار، بیارد ز لشکر یکی نامدار. چو هر سه بت اندر عماری نشست، ز رومی همه خادم آورد شست. به گرد بتان در همه راندند، بر ایشان همه آفرین خواندند. به مشکوی زرین شدند آن سه ماه، همه بود تا مستر گشت شاه. یکی بنده تازانه شاه را، ببرد و بیاراست درگاه را. سپه را ز سالار گردن کشان، جز آن تازیانه نبودی نشان. چو دیدی کسی شاه زیبی دراز، دوان پیش رفتی و بردی نماز. همه بود بهرام تا گشت مست، چو خرم شد اندر عماری نشست. بیامد به مشکوی زرین خویش، سوی خانه عنبرآگین خویش. چو آمد یکی هفته آنجا ببود، بس خورد و بخشید و گفت و شنود. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.